دوستان و عزیزان خوب و علاقمندان عزیز زبان و ادبیات آلمانی یا دویچ پرزش اکادمی به یکی دیگر از برنامه‌های ترجمه این کانال خوش آمدید. امروز درباره انتقال افغان‌ها از کابل به زبان دری مطالب خدمتتان تقدیم می‌داریم. طیارات وزارت دفاع آلمان فدرال دیروز و امروز دیپلمات‌های سفارت آن کشور در کابل را همراه با آلمان‌ها و عده از افغان‌های همکار با آلمان‌ها در افغانستان و سایر پرسنل کشورهای اروپایی را طی چندین نوبت پرواز به آلمان انجام دادند. اینک با ترجمه آنها از آلمانی به فارسی دری می‌پردازیم. امید بر تجاربتان در فراگیری لغات و اصطلاحات آلمانی به دری و نحوه ترجمه آن بتوانیم بیشتر شما را یاری رسانیم. با امید موفقیت‌های فرهنگیتان، امید آنچه را که به شما یک و با زبان ساده بیان می‌داریم بتواند شما را در ادامه فراگیری لسان کمک لازم نماید. امید با ارائه سلسله آموزش‌های تازه خویش بتوانیم گام به گام شما را در تقویت زبان دلخواهتان یعنی زبان آلمانی یاری رسانیده باشیم. لایک و کامنت از یادتان نرود. هرگاه صفحه ما را سابسکرایب و زنگوله را فشار دهید به محض اینکه ویدیوهای آموزشی جدید را برایتان پخش نماییم یوتیوب با فرستادن لینکش شما را با خبر می‌سازد. خب عزیزان میپردازیم به ترجمه مطلب. Rettung aus Afghanistan، Rettung نجات از افغانستان عنوان است و Bundeswehr fliegt mehr als 120 Menschen aus. Bundeswehr وزارت دفاع آلمان. فلیگن که اوزش آخر آمده اوس فیلینگن است به معنی پرواز کردن و وقت پخش خبر 17 اگست سال 2021 ساعت 8:33 شام. ترجمه جمله عنوان میشه که نجات بیش از 120 نفر توسط طیارات وزارت دفاع آلمان از افغانستان. 125 Menschen sind mit ihrem zweiten Flugzeug der Bundeswehr aus Kabul ausgeflogen worden. Menschen انسانها zweiten Flugzeug پرواز دوم فلوکسوگ شما میفهمین که طیاره منامیته و ausgeflogen پرواز کردن. امروز 125 نفر mit einem zweiten Flugzeug der Bundeswehr با دومین پرواز طیارات وزارت دفاع آلمان aus کابل ausgeflogen worden از کابل پرواز نمودند. Erste Botschaftsmitarbeiter sind offenbar bereits zurück in Deutschland. Botschaftsmitarbeiter سفارت میتاربیتر همکار و اگه همکارای زن باشن میتاربیترین. Erste Botschaftsmitarbeiter sind offenbar bereits zurück in Deutschland. در اولین پرواز که روز قبل صورت گرفت offenbar ظاهراً کارمندان آن سفارت zurück in Deutschland دوباره به آلمان برگشتند.
Heute soll noch 2 weitere Flüge geben که در همین امروز که منظورش دیروز بوده 2 پرواز دیگه هم در پلان بوده که ادامه بیافته. Ein deutsches Evakuierungsflugzeug hat nach Angaben von Außenminister Maas mit 125 Menschen an Bord den Flughafen Kabul verlassen. Evakuierungs به معنی تخلیه یا خالی را میگن. Ein deutsches Evakuierungsflugzeug hat nach Angaben Außenminister Heiko Maas. جمله را از اینجا ترجمه میکنیم که به اساس انگابن اظهارات بیانیه nach Angaben von Außenminister Heiko Maas به اساس بیانیه یا سخنان یا اظهارات سخنان هایکو ماس وزیر امور خارجه آلمان ein deutsches Evakuierungsflugzeug یک پرواز یک طیاره خالی mit einem Menschen an Bord den Flughafen کابل verlassen با 125 نفر در عرشه کشتی یا در بین طیاره یا عرشه طیاره که منظورشان سالن طیاره است میدان هوایی کابل را ترک گفتند. den Flughafen کابل verlassen میدان هوایی کابل را ترک گفتند. Wie Maas mitteilte, handelte es sich dabei deutsche Afghanen und Angehörige anderer Nationen. Wie Maas mitteilte, آنگونه یا قسمه که آقای ماس یعنی منظورش از وزیر خارجه آلمان بوده خبر داد خبر دارن handelte sich dabei deutsche Afghanen und Angehörige دویچ آلمان ها افغان ها اون انگیری وابسته ها یا متعلقین اندر ناسیونن آنگونه که آقای ماس خبر داد این پرواز شامل آلمان ها افغان ها و افراد سایر ملل بودند. میرسیم به پاراگراف بعدی. Die Luftbrücke ist angelaufen und wird intensiv fortgesetzt. Die Luftbrücke پل هوایی und wird intensiv فعال جدی سریع fortsetzen ادامه دادن که اینجا fortgesetzt شده یعنی ادامه داد. Die Sicherheitslage امنیت لاگ موقعیت امنیتی جمله را براتون تشریح میدیم. ارکلیتی البته داخل آمده که بعد از منظورش از هایکو ماس وزیر خارجه است که به ادامه گپاش میگه که ارکلیتی هر که نظر به قانون آلمانی البته داخل میگه ماده فارسی اول میگم وای توضیح داد اما او اول گپا میگن بعد میگن که این توضیحات آقای ماس داده بود. تا جایی که شرایط ایجاب میکنه امنیتی ایجاب میکنه این خط هوایی به کارش ادامه میده. دیگه اینجا لوفت برو که منظورش از خط هوایی است. Ein Sprecher des Einsatzführungskommandos der Bundeswehr bestätigte. Ein Sprecher یکی از سخنگویان des Einsatzführungskommando تیم عملیاتی کماندوی آلمان. Einsatzführungskommandos der Bundeswehr یک سخنگوی تیم عملیاتی کماندوی آلمان bestätigte تصدیق کرد dass die Maschine mittlerweile sicher in Taschkent in Usbekistan gelandet ist که امین اکنون
طیاره با امنیت کامل به تاشکند در پایتخت ازبکستان یا مرکز ازبکستان فرود آمده است. البته این پرواز دیروز بود و امروز 18 آگوست هم آلمان همچنان پروازهای خود داشت به افغانستان و امی خبرم در این قسمت است. باز هم عنوان داره رتونگ اوس افغانستان، اما عنوان است که دیروز هم داده بودیم. نجات از افغانستان Bundeswehr fliegt weitere 139 Menschen aus. آلمان با ادامه نجات افراد، وزارت دفاع آلمان با 139 انسان از کابل پرواز کرد. نجات از افغانستان عنوان بود. وزارت دفاع آلمان امروز صبح که ساعتش هم قید کرده ساعت 6:41 صبح، امروز صبح با 139 نفر از کابل پرواز نمود. Ein dritter Bundeswehr-Flugzeug ist in der usbekischen Hauptstadt Taschkent gelandet. تا اینجا که دیدیم با بسیاری کلمات شما آشنا هستین. بوندسویر فلوکسوگ طیارات وزارت دفاع آلمان. گلندت نشست بر زمین نشستن طیاره. سومین طیاره وزارت دفاع آلمان در تاشکند پایتخت ازبکستان نشست نمود. Die 139 Getretene sollten heute nach Deutschland weiter geflogen. قرار است این طیاره با 139 سرنشین در اینجا 139 Getretene یعنی کسی که داخل طیاره است یا سرنشین طیاره به پرواز به سوی آلمان ادامه میده. قرار است این طیاره با 139 سرنشین به پروازش از تاشکند یعنی مقصدش به سوی آلمان ادامه بده. Im Laufe des Tages sollen 4 weitere Flüge nach Kabul starten. Starten به معنی عزیمت کردن، حرکت کردن. Im Laufe در جریان روز، در جریان امروز، sollen باید 4 طیاره یا فلوگ پرواز، دی فلوگ پروازها 4 پرواز دیگه یا به ادامه از 4 پرواز بیشتر nach کابل starten. در جریان امروز 4 پرواز دیگر از آلمان به کابل جهت انتقال افراد به آن کشور انجام می‌یابد. یعنی مقصود آن کشور منظورش از آلمان است. Die Bundeswehr hat am Abend weitere 139 Menschen aus Afghanistan Hauptstadt Kabul ausgeflogen. شامنگام یعنی ام آبند شامنگام طیاره دیگری از وزارت دفاع آلمان با 139 سرنشین از کابل پایتخت افغانستان پرواز کرد. An Bord des dritten Evakuierungsflugzeugs در سومین طیاره خالی که از آلمان بر انتقال آمده بود بفیندن یافتن پیدا کردن. بفندن زیش دویچه چون حال گذشته است دیگه این کار صورت گرفتن مردم طیاره بالا شدن. بفیندن یا بفندن ارتباط میگیره به گذشته و ماضی. befanden sich deutsche, andere europäische und afghanische Staatsbürger اتباع wie ein Sprecher des Auswärtigen Amtes erklärt. Ein Auswärtiger Amtes, Sprecher des Auswärtigen Amtes به حساب زبان دری در ابتدای چیز میبه ترجمه به اساس البته قواعد زبان
به اساس اظهارات یک سخنگوی وزارت امور خارجه آلمان، طیاره متذکره که یعنی منظورش همی سومین طیاره خالی بوده که به افغانستان رفته، طیاره متذکره شامل اتباع آلمانی اندر europäische سایر کشورهای اروپایی und afghanische و اتباع آلمانی می باشد.